سلام رفقا، خوش اومدید به قسمت سوم از واکرو بازی هاگوارتس لگسی، بازی که واقعا خفن بود. تو دو قسمتی که قسمت قبل یعنی قسمت 2 که رفتیم واقعا ترکون، یعنی نمیدونم چی بگم. اگه ندید حتما برید ببینید. ولی خب بریم سراغ این بازی وایب مثبت و خفن با پیتر جانسون که جانسونش هم اشتباه نوشتیم، حالا اگه شد برم املاشو اوکی کنم. و یه خلاصه از قسمت قبل بگم. قسمت قبل ما فهمیدیم که این آقایی که ما ساختیم، این شخصیتی که ما ساختیم، پیتر جانسون، توی لندن توسط استادی بود، توسط پرفوسور پرفوسور فیگ آموزش داده شده بود. به مدت 4 سال اینا آموزش داده شده بوده، جادوهای مقدماتی و اینا رو یاد گرفته که حالا امروز بیاد یه دوره بیاد توی سال 5 مدرسه هاگوارتس لگسی و خلاصی کلاس ها شروع کنه. و خب نشد که به همین سادگی ما پاشیم بیایم تو هاگوارتس لگسی. کلی اتفاق افتاد برامون. رفتیم سراغ سری گابلین، یه جادوی عجیب، یه جادویی که زن پرفوسور فیگ درگیرش بود و یه چیزی اینو میبرد سمت اون جادو. و خب این یه مهارت‌های خاصی داشت که همه نداشتن، یعنی این میتونست یه چیزایی ببینه که پرفوسور فیگ نمیتونست. و خب حالا ما اومدیم توی این مدرسه هاگوارتس و رفتیم. بازی گفت که برو مثلا چیز مدل خودت رو انتخاب کن، میخوای شجاع باشی، میخوای کنجکاو باشی، میخوای جاه طلب باشی، یا میخوای اون که چی بود یادم نیست اون یکی چی بود. ولی خب یه شیر بود، یه مار بود، یه کلاغ بود با یه دونه چیز دیگه. و خب حالا ما چیز رو انتخاب کردیم، ما مار رو انتخاب کردیم و میخوایم جاه طلب باشیم، بریم دنبال قدرت و این داستانا. خب با چی بهش میزنه اینجا؟ میرم. چطوری؟ میتونم کمکی بهت کنم؟ تو سال 5 جدیدی. من سباستیان سالام. به استیدرین خوش اومدی. ممنون. همه friend of Professor Figs who merely joined us for the ride. Still impressive. Dreadful way to go, poor fellow. Glad you and Fig are all right. پسر گفت که آره همه اسکورت خاصی ندارم برای اینکه میایم به هاگوارتس لگسی. ایشون یه مثل اینکه شخص خاصیه، موقعیت خاصی داره. قسمت قبلم گفت. و خب آره گفت پرفوسور فیگ به من یکم کمک کرد توی این مسیرم و اینا. حالا من خیلی چیزم. It was dreadful, certainly, but quite an experience nonetheless. Interesting perspective. How did you and Fig manage to escape? It's all still a bit of a blur, to be honest. Didn't mean to press. You just get yourself settled. We can talk more later. باشه حالا یه بعدا ما هم دیگه صحبت می‌کنیم. فعلا چی داری می‌خونی؟ What book were you reading? کدوم کتاب الان داری می‌خونی؟ یه کتاب جادویی. یه سری چیزای جالب داره ولی خب دقیقاً اون چیزی که من دنبالش بودم نبود. But not every spell you may need can be found in our assigned textbooks. خب بذار ببینم منظورش چی گفت. حالا تو هم بعدا میتونی بری سراغ این کتابا، این داستان‌ها سری نشونه است و بعدا میفهمی داستانشون چیه. Some spells aren't taught at Hogwarts. Which ones? Seems I may have met a kindred spirit. That is a conversation for another time. It was good meeting you. Good luck today. آره گفت که حالا این صحبت‌ها رو فعلا بذار کنار بابا، خیلی کنجکاوی این داستانا، خیلی هم چیزی اینا، بذار بعدا ما هم صحبت بکنیم. این گفتگو بمونه برای بعدن، فعلا بهمون نگفت. ولی خب چیز جالبی قرار بود باشه. ببین اینجا ببینم این چیه. سر خیلی وایب بازی خوبه، واقعا خوبه. تو چطوری؟ فکر کنم من یه چیزی شنیدم. Doubt mermaids find us that interesting. این کیه؟ Based on all the chatter when you entered the common room, I'm guessing you're the new 5th year. I'm Ominous Gaunt. هم خوش معرفی کرد. آره به این خوش معرفی کرد. گفت آره هم وقتی دیدم فهمیدم که یه دونه از اون سال 5های یه دانش آموز جدیدی و خب میگه باید یه ورود به یاد موندنی داشته باشه به اینجا. حالا این میگه به یاد موندنی بیشتر ترسناک بود. آره اینم که یه I do like to make
entrance. یعنی من دوست دارم مثلا ورود کنم چیکار کنم. I'd much rather have arrived on time and without a dragon attack en route. آره یا اجرا حمله کرد بابا. کجاش؟ فهمیدم تصورش کنم. Do let me know if I can be of any help as you navigate your first days here. آره بذار کمک کنم اگه سوالی داری تو این روزهای اوله. ببین یه دونه اینجا آورده میگه مرمیدز. ببین میشه پری دریایی چه میدونم همچین زن جادوگر همچین مایه‌ای میشه. من نمیدونم منظورش چیه. میگه این مرمیدزا معمولا بیرون این کامن روم دیده میشن، این اتاق نشیمن. حالا بذار ببینم، بذار همینو بپرسیم. بالایشون چرت و پرته. Did that student say he thought he heard a mermaid? Yes, but I've never heard of a mermaid showing up outside our common room window. It is fun to play along though. Been known to keep some first years on the lookout for hours. آره ببین پس همون دختره که میگفت پری دریایی میگفت صدای یه از اونها شنیدم. میگه این آره بابا از این خبرا نیست زیاد. خیلی اصلا زیاد پیداشون نمیشه. من حالا بیرون اون شیشه زیاد پیداشون نمیشه. ولی خب حالا چی بپرسیم؟ اینو که پرسیدیم اسلیترین من نمیدونم الان منظورش چیه. Were you expecting to be sorted into Slytherin? Most certainly. My family on my father's side are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Not something I'm especially proud of, mind you. He was obsessed with blood status, a pure-blood maniac. Unfortunately, most of his descendants do not fall far from that tree. نمیدونم چیو میگفت ولی خب Thank you, Ominous. Very nice بزن to meet بریم. you. Pleasure was ممنون. all mine. خوب بود که دیدمه. آره همینطور باعث افتخار منم بود. فعلا بزن بریم. یه چوبی هم بریم بزن. آره میگن این کار رو انجام بدیم میبازی. بهم اعتماد کن. شطرنج. Here, watch this. اینو نگاه کن حالا. نگاه پسر با انگشتاش حرکت میده. کیشش کرد؟ بهت گفتم که They should have listened to me. Ah, I know who you are. You're the new Slytherin, the one who barged in with Professor Fig last بابا night. اسلیدرین میشد. Interesting tactic on your first day, taking all the attention away from the first years. پسر I'm Imelda, by the way. Shame I wasn't with you in Fig. I could have lured that dragon away. My skills on a broom are legendary. ببین آره الان اومد اینجا گواره داشتی گوش میدادی صحبتا و بعد دوزارش افتاد گفت آره تو دانش آموز جدیدی استدرین جدیدی. استدرین میشد همون گروهی که فکر کنم ما توش هستیم و یادم رفت و خلاصه میگفت که آره تو پرفوسور فیگ اومدی منم هستم با پرفوسور فیگ هم بالاخره یه کارایی با هم دیگه میکنیم و این صحبتا و خب اسم خودش هم معرفی کرد گفت ایملدا هستم و اون داستان اجرایی که افتاد آره داستان عجیب بود. یه مهارتایی هم مثل این که میگه دارم. حالا بذار ببینم میگه دوست داشتم اونجا باشی ما انجامش دادیم مثلا اوکیش کردیم خودمون. بهش بگیم ما دوست داشتم تو هم اونجا بودی. Precisely. Perhaps one of these days I'll show you a thing or two about flying. I can teach you more than Kagawa ever could. Speaking of which, I'd like to get in some time on my broom before classes. پسر میگه حالا در روزهای آینده میتونم بهت پرواز کردن و این داستانا رو یاد بدم. ایول زیادی پرواز میکنی ها. Do you have a lot of time to fly during school? I make the time. There's nothing like swerving through the spires of the castle and around the Quidditch pitch to clear the mind. آره میگه تو معمولا زیاد پرواز میکنی تو اسکول مدرسه و اینا. میگه من اصلا زمانش هم نباشه من خودم زمانش رو میسازم. این تنها چیزیه که مثلا میتونه ذهن منو آروم کنه تو این چیز آرامش بخشیه براش. میگه آره مثل این که به نظر میاد تو خیلی چیزا در مورد چیزای جادویی و این داستانا میدونی. You knew that boy was going to lose the match. در مورد همون بازی ویزارد رو میگفت. Also, it's simply not that challenging. The moves are always so obvious. Why does no one else see it? آره میگفت که مثل این که خیلی از اون بازی شطرنج میدونستی. این شطرنج جادوگریه. میگه بابا نه فقط قبلا مثلا یکم بازی میکردم و خب این واضحه که حرکت‌ها رو مثلا مثل که یکم چیزش کرد. میگه آره بابا قابل حد زدن و اینا. Goodbye, Imelda. خداحافظ ایملدا. خوشحال شدم که دیدمت. Is the new 5th year Slytherin in here? Professor Weasley's waiting for you just by the stairs. پسر میگه سال 5 جدیده اینجاست. پرفوسور
فلانی منتظر توه. پرفوسور کی؟ چه سری میره. اینو میگی؟ I trust you're ready for your first day. صبح بخیر. I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. میگه هر روز اول تو هاگوارتس آماده. میگه داشتم رویاش از خیلی وقت پیش میشیدم. آره تو فقط تا حالا یه روز داشتی، حالا این بقیه‌اش چی میشه؟ آره Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. پسر صبر کن، حالا بهتون میگم. Here you are. کتابمون داد، یه کتابی بهمون داد. بعدش اینو نمیشه استوب کرد. الان من دیالوگا رو بگم، اینش بده. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a 5th year. آره You would ببین be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. ایوه دمت گرم. گفت که آره اول شروع کرد، گفت که آره تو سعی کن خودتو با کلاس پنجمیا. بابا حالا مگه وای میسته؟ اینش واقعا بده، این مشکل داره، این واقعا بده. و اولش اومد گفت که من زیرنویس بخوام بزنم دهن خودم سرویس میشه، باید 3 ساعت فقط زیرنویس کنم اینا رو. میگفت که بابا خفه شو لحظه دارم. میگفت که آره تو سال پنجمی و خودتو با بقیه همکلاسیات مشق کن تا عقب نمونی و خلاصه برو به کلاسات برس و اینا. و امیدوارم که نمیدونم تو اول نمیدونم جغده نمیدونم چی و تو کامل کنی این داستانا، مثل که مثلا همه کاراتو انجام بدی یه جغدی بهت میدن. نمیدونم داستان چیه، من خودم نفهمیدم، این خودش هم نفهمید. حالا فعلا یه کتاب بهمون داد. گفت اون کتاب میتونه توی چی میگن کارهایی که میکنی توی جادوهایی که میخوای یاد بگیری و اینا بهت کمک کنه و خلاصه این داستانا رو بهت بگه. ایول این که نمیشه استوب کرد وسطش بده واقعا. برای چی آخه نمیشه استوب کرد؟ الان اینجا میشه اونجا نمیشه. ببینون The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. آره مثل این که اینجا میتونیم یه سری تمرین کنیم جادوامون و این داستانا ها. Why don't you cast Revelio on that statue and see what details the field guide can provide? میگه چرا اون نمیای ربلیو تو بزنی و تا ببینی. نه ربلیو میخواد بابا. تا مثلا جادواتو تمرین کنی. الان این چی بود؟ پسر یه چیزی برای اون باز کرده. نگاه این کتابه رو. کارتا رو نگاه. خب آقا من فهمیدم داستانش چیه. ببین یه کتابی بهمون داد که تو این کتابه ما باید بریم از این کارت مارتا و اینا پیدا کنیم و خلاصه بیا اینجا از اینا برات باز میشه و میگه چالش های بیشتری برات باز میشه چون یه کتاب آموزشه دیگه. و خلاصه مثلا بیا اینجا. بله الان هر کدوم اینا رو باز کنیم بالاخره یه چیزی بهمون میده، یه قابلیتی چیزی بهمون میده. ایول XP. Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that. چشاتو برای موقعیت‌های بیشتر مثل اون باز کن. اینا چیزای مهمی هستن. یعنی برو پیداشون کن، جمعشون کن. الان اینو الان داریم سر مپشو نگاه. الان این چیه؟ یا اتاقای چیز دارن اینجا معرفی میکنه، مثلا کتابخونه و نمیدونم فعلا. مثلا اینو بیار که علامت تعجبی داره روش. Welcome to Hogwarts.
با الیک و آریک و اینا میتونیم راحت‌تر عوضش کنیم. خب اینا رو برام باز کرد. یه بخش دیگه قشنگ برای خودش اینا کاستومایز و این کتابی که اون داستانش همین بود. دستکش مثلا الان میتونیم بذاریم، نه بردار دستکش نمیخواد، چه میدونم کلا الان نداریم ولی کلا مثلا میشه در چیه ما بردار همون کلا جادوگری ها میخوام. ببینیم مثلا عینک همین بهتره. چه مثلا این چیزا میتونیم برای خودمون بیاریم دیگه. هی لباس ماسامون رو بیایم. الان این قفله میتونیم چیز برای خودمون برداریم. چوب جادویی فکر کنم بیای کاستومایز کنیم. به سر خیلی این بازی پتانسیلش بالاست. فقط بزن بریم. مثلا این چی بود الان؟ ببینین کارتا مثل یه جوری ابیلیتی و همه این چیزا میمونن دیگه. باید بری همه اینا رو باز کنی و خلاصه هر کدومو که باز کنی یه قابلیت جدیدی مثل که برات چیز میکنه. یا مثلا این چالش ها میگه 2 تا از این چیزا رو جمع کن، همین چیزا که الان برداشتیم صفا و احتمالاً این عینکا فکر کنم بهمون بده، نمیدونم. حالا مثلا این پیش کدوم از چالش ها دیگه رو فعلا باز نکردیم. بزن بریم. نه تو اینجا نزن. پسر خیلی این در خفنه، در مار. الان میدم سمت راست. ببین آیتما رو نگاه کن. الان مثلا اگه داشتیم الان فقط ریولیو داریم. همه اینا رو مثلا میتونیم آتیش چه میدونم. پسر عجب چیزاییه. نگاه اصلا آتیشش ببینم چجوریه. نگاه خدا وکیل انفجاری. خیلی خفنه. فقط همه اینا رو باید بریم حالا گیر بیاریم. اینا مثلا مجسمن ها ولی Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. آره ببین الان میخواد به اون یاد بده که چجوری از این چیزا شعله استفاده کنیم. میگه مپ تو باز کن و توی اون هال یه بخشی هست در مورد همین چیزه. خب بعد بریم تو کتابخونه. بله ایناش از تو مپ الان اونجا انتخاب کردیم. یعنی یه جورای چیزه دیگه. مثل چی میگم بابا، فست تراول. میتونیم باش فست تراول کنیم بین اتاقا. و بعد حالا میگه میتونی زمان رو سیف کنی و خیلی سریع بین اتاقای این قلعه بریم بر اون بر. اینو نگاه. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. پسر آره میگه برای امروز دیگه بسه. فعلا تو برو مثلا توی کلاس‌ها دفاع کردن و چی هم دفاع کردن از فلانی‌ها رو یکم جنگیدن رو یاد بگیر و بعدش من یه سری چیزا بهت یاد میدم که توی مسیر مثلا اومدن به اینجا دستشون دادی یا مثلا اون وسیله‌ای که میگو برات آماده می‌کنی که مثلا توی هاگوارتس بتونی راحت‌تر بری این ور برای اینا. حالا به اون میخواد یاد بده. حالا بذار ببینم در مورد چارمز کلاس بیشتر میتونیم بگم اونجا که فکر کنم میخوایم بریم تو چارمز کلاس چی یاد بگیریم. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard and a talented teacher. آره میگم همون چیزی که احتمالاً حدس میزنی دیگه، جنگیدن و استفاده از جادو این داستانا رو میخوایم یاد بگیریم. و پرفوسور فلانی هم هست که واقعا ویزارد جادوگر خیلی خوبیه و برو اونجا. در مورد دارک آرتس میتونی بیشتر بهمون بگیم. محافظت focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls.
آره. A mastery of defense against the dark arts is required for those who aspire to become aurors. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Heckert in charge of our students' education in that regard. آره گفت که در مورد این دفاع کردن در برابر دارک آرتس ها، منظورش دارک آرت که میشه نمیدونم آرت میشه هنر، دارک آرتس نمیدونم منظورش چیه، ولی خب اینا اسمه که حروف بزرگ مینویسه اسمه. حالا میگه منظور دقیقاً چی از دفاع کردن در برابر دارک آرتس ها؟ خب میگه ما باید یاد بگیریم که در برابر شیاطین این دنیا دفاع کنیم از خودمون و خوشبختانه ما اینجا پرفوسور فلانی رو داریم که واقعا مثلا تو این کار میتونه بهمون کمک کنه. این داستانا پرفوسور هکتور. You mentioned Hogsmeade, Professor. هاگزمید رو گفتی؟ اون چیه؟ Wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. پسر گفت در مورد هاگزمید یه جا گفتی. هاگزمید منظور چی بود؟ گفت هاگزمید یه روستایی همین اطراف که کلی فروشگاه اونجا هست و تو میتونی بری با اونجا با رفیقات بری اونجا و تمام چیزایی که برای مدرسه اینجا نیاز داری از اونجا تهیه کنی. فعلا ممنون پرفسور ویزلی. And you have much to learn. خب حالا روزهای بعدی چیزای دیگه داره که یاد بگیری. Additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. آره گفت که حالا پرفسور فریگ هم برای داستان رو برنامه داره حالا جدا از این کارا و اون پرفسور مثل که چیزای بیسیک و چیزای اصل کار رو بهت یاد داد، چیزای بیسیک رو تا الان بهت یاد داد، چون اون جادویی که هم دوتا جادویی که یاد گرفتیم این داستانا و خب میگه اون پرفسور خوبیه. این صحبت‌ها و اون اتفاقی که براتون افتاد اتفاق وحشتناک حمله دراگون و خب حالا چی مثلا گفته؟ خب میگه که من حدسم اینه که خیلی چیزای بیشتر برای فهمیدن از بجز چه میدونم این داستان قلعه که بریم بگرده و توش این صحبت‌ها داستانای دیگه هم هست که تو میتونی بری سراغشون. این صحبت‌ها 100% داستانای مهمی قرار داشته باشیم که فعلا این اولشه. حالا ما میتونیم بگیم که در واقع درسته این هست، این اتفاق درسته و دومیش هم که میگه میترسم که اینطور نباشه. حالا ما میگیم هست. Ended up exploring some ruins and I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. آره میگه خب ما اصلا تو راه اینجا کلی داستان داشتیم و Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. چیز مهمی فعلا نمیگم. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. این پسره گفت که بابا تو این مسیر که ما داشتیم میومدیم اینجا کلی داستان داشتیم و با پرفسور بابا چرا این صحبت کردنش تموم نمیکنه؟ Yes, Professor. نگاه Come and find me in my classroom after you've attended both classes today and I'll explain more. پسر واقعا یه نکته خیلی منفیه. حداقل برای من که میخوام واکتور کنم. واقعا نکته واقعا منفیه. این بهش گفت که پرفسور ما با پرفسور کلی داستان داشتیم تو راه رفتیم تو جستجوی یه سری جادوها و یه سری چه میدونم از این داستانا علامت‌ها و نشان‌ها و این گفت آره پس شما این حرکت‌ها زدید این داستانا و این پسر گفت که بیشتر از این چیزا نمیتونم بگم. کتابو نگاه داره پرواز میکنه. گفت بیشتر از این نمیتونم بگم و اینم گفت خب طبیعتا پرفسور فیک دلایل خودش داره که مثلا این اطلاعاتشو
ریزه کاریاشو جزئیاتشو برای خودش نگه داره و حالا نگه و توضیح نده و این داستانا. و خب پرفوسور هم اومد گفت آره این جادوها رو خوب آموزش دادی به این پسر و همه چی رو بلد و چیزای بیسیک و بلده. و گفت که شما بالاخره رسیدید اینجا و از راه انتخاب کردید که از راه اژدها بیاید. شما انتخاب کردید از راه هوایی با اژدها بیاید برسید اینجا. پرفوسور هم گفت من انتخاب نکردم، اژدها ما رو انتخاب کرد. و خب اونم گفت که آره بعدن اون کتابی که دادم خیلی به دردت میخوره و منم کلاس خودمو دارم. اگه کاری با من داشتی و خواستی یه سری چیزا بهت بدم و این داستانا، بیا تو کلاس خودم اونجا منو ببین. خوبه که میبینن پروفسور. و تو before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring rooms? آره الان میخوام بگه گفت آره خب الان اومدی آماده شدی برای یاد گرفتن این چیزا و اینا، بالاخره روزی رو گذروندی و میگه من شنیدم که تو و پرفوسور فلانی داشتی در مورد جستجو در مورد اون علامت ها صحبت می‌کردید، همون کاری که خودش رفتیم. امیدوارم که خیلی زیاد نگفته باشم. من هیچی نگفتم قربان. دومی. She caught me off guard. I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. پسر حالا گفت که آره بهتره این صحبت ها رو نکنی چون این پرفوسور مقداری اصلا از زیر زبونت میکشه و اینا. اون گفت آره بابا من از چیزی نمیخواستم، من اصلا چیزی نگفتم، جزئیات رو نگفتم و این داستانا. و خلاصه این پرفوسور از زیر زبونش کشیده بود یه جورایی بیرون. حالا کاری نداریم. میگه که اون پرفوسور الان نچی بهش بگی میره میذاره دست اون یارو هم چی مانستر که قسمت قبل دیدیم یارو بد اخلاقه، ما رسیدیم اینجا کم پرید به اون رو این داستانا مثل که کله گنده اینجاه. و گفت هرچی بگی میذاره کف دست اون و ما نمیدونیم این اتفاقی که برامون افتاده دقیقاً ما رو به چه سمتی قرار ببره. پس بهتره که این اطلاعات رو بین خودمون نگه داری. اینم گفت باشه. حالا مثل این که با این پرفوسور می‌خوایم بریم اون اتاق گاردین بود، کجا بود که می‌خواستیم بریم؟ چارلز کلاس. گفت بیا بریم یه سری به اونجا بزنیم. حالا بذار ببینم الان مقاومت در برابر دارک آرتا کلاسشو بریم یا چارلز کلاس؟ اینجا بریم که یه سری مثلا آره دیگه بیا حداقل بریم مثلا این کلاسه سری چیز میز و اینا بفهمیم. The map is enchanted to help you find your way. آره این نقشه بهت کمک میکنه که راهتو پیدا کنی. خب به درد بخوره. ممنون. بله یه روز بزرگ روبرونه که بریم تو کلاس ها و چه میدونم یه سری چیز پیدا کنیم. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. پس این در مورد اولز نمیدونم جغدی صحبت میکنه و این داستانا و میگه آره اون پرفوسور فلانی که الان میخوایم بریم پیشش آدم خوبیه و خلاصه رفیق بوده با این داستانا. آره میگه اون بهت کمک میکنه تا این چیزا رو بفهمی و منم وقتی اطلاعات بیشتری در مورد اون داستان فهمیدم میام با تو صحبت میکنم. حالا فعلا اولز نمیدونم چیه. میگه حواست باشه که فکر کنم اینو گفت که مثلا با چیز میزا خاصی بجنگی و این داستانا با شیاطین و اینا بیرون از اینجا حواست باشه. نمیدونم نفهمیدم اون تیکشو. اولز من نمیدونم منظورش چیه. جغدم کجا بوده حالا؟ بودو همینه در رو باکن. پسر این چی بود؟
فلش بالا که میزنه اینجوری میکنه، راه بهت نشون میده. عجب چیز سمیه. خیلی خدا وکیل بازیش خوبه. بذار منظره نگاه کنیم تا اینجا اومدیم. به به. مدرسه هاگوارتز. ایوال پسر. خب نگاه. گربه این کیه؟ صدا کیه پسر؟ بذار ببینم این همون چیزا بهمون میده؟ نه خرکی هم نیست که بریم همه اونا رو پیدا کنیم. همونا که پرفوسور یکیشون رو بهمون داد. چالنجا. خب کل اینجا رو فعلا برم بگردم. ببین مثلا الان صندوق اومدیم اینجا گیرمون اومد. قفله که. ای بابا توف توش. این دره توش چیه؟ واق کن. خب اینا همه کلاس همونه. حالا بعدا میایم اینجا میفهمیم خودمون. تو چطوری پرفوسور؟ ما رو به ایجاد نگرفتی ها؟ سلامی چیزی؟ برید اون بر میرم. چارمز کلاس. در مورد مهارت‌های جادویی و این داستان رو می‌خوایم اینجا یاد بگیریم. اینجا پشت سرت بابا. اینجا جای نشستن برات هست. ممنون بابا. این قرمزه. رقیبیت بابا. سلام من ندیم. ها پس تو دانش آموز جدیدی ها. پرفوسور رون هنوز دیدی؟ روانیه. Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with a passion and rigor requisite of such a challenge. Please open your textbooks to page 517. آره کتابا رو باز کنید به 57 صفحه 57. Tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms. Anyone? کسی هست؟ I am afraid it is too late to study. فکر کنم خیلی دیر باشه که الان بخوای بخونی در موردش. Must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. نگاه. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? هیچ یادش نیست بابا. خاک به سرت با این درس دادنت. Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. بیا بابا خسته نباشی با این کلاس پلاسات. هیچ چی بلد نیست. فعلا بیا آموزش رو ببینیم. میرم. خب گرفتمون بابا. نه نگرفته. جادوی جدید. اکیو. That is not bad. بد نیست. You are a swift learner. یادگیرنده خوبی هستی. پتانسیلش رو داری ولی خب یاد باشه. پتانسیل بدون تمرین فایده نداره. Very good everyone. عالی همگی عالی بود. بس دیگه کافیه. The basics down and it is an exceptionally lovely day. I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. آره. After me. یه چیزای بیسیک و اینا رو حالا خوب الان بلدید و فعلا بیاید با هم بریم بیرون یه سری بزنیم به هوای تازه، بریم یه هوای تازه بخوریم و بریم بیرون مثلا ادامه کارمون. ول پسر. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? حالا میخوام ورزش کنیم که مثلا توی این چیزا اون راحت‌تر باشیم. نگاه چیکار داری میکنی؟
که اصلا تو یادگیری جادو مثلا راحت‌تر باشیم. So why don't we have our new student start us off? بس اول دانش آموز جدید شروع کنه. پسر با ورزش مثلا دوان چیزش کردی؟ Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. آکیو باید بگیریم. Excellent. Don't lose your composure. پسر باید سر سبز نگهش می‌داشتیم. That's it. نه بابا خسته نباشی. گند زدیم باز دوباره. ببین باید سری ولش کنیم. نه باید بیام یه دور از اول. من تازه 2000 افتاد که این چی به چیه. قبول نیست آقا. عالی. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. میخوام مثلا کلکل بندازم با خانوم رو هم چی؟ You play the blues just as before and Miss Onai, you are playing red. ما میمون زنه قرمزه. حالا بزن بریم. بده دیگه باشه. ببین آبی نگهشداری 50 تا امتیازه. ببین الان مثلا سبز نگهشداری 30 تا، نارنجی 20 تا، قرمز 10 تا. یعنی الان 30 تا گرفت. لعنت بهت بیاد. صبر کن الان کی میزنم پرات بریزه. ای پسر چند تا گرفتم؟ 20 تا. اینو ببین حالا. ای دهن سرویس سرعت توپش رو توپ من گرفت. بذار الان خودم همین حرکت رو تو هم میزنم. آشغال 50 40 30 نه یا بابا الان میفته. توف تو این زندگی آخه 130 50 یعنی من 50 هم یا الان بزنم. بیا 50 برو. قشنگ گند زدیم. 130 تا زد تو گوشمون. بذار یکم جالب ترش کنیم. چیکار کردیم مثلا؟ I think we are well past interesting at this point. بیا بزن تو. بابا بزن این دفعه من شروع کنم حداقل. خب خراب کردی. ببین سرعت اونو با اینا میتونیم بگیم 30. خدا رو شکر. بابا من فکر کردم رو 20 ولی رو 30. بابا توهم میزنم من. مثلا دستم الان گیر کرده بود رو مربع ساعت. اینو نگاه کن حالا. بابا برای این سرعتشو میگیره اون وقت به ما میخوره چیز میشه. برای ما میخوره راش کج میشه. اینجا اینم. ها خوردی؟ تازه دارم یاد بگیرم. تشویق کن میرم. تشویق نکنی با این میزنم تو سرت. بیا بندازش بیرون. 30 یه 50 بزنم پسر بردم و اینو باید 50 بزنم. توف توش. من اینو دیدم ترسیدم. گفتم الان میام میخوره به این چیزه. ول کردم مربع رو. جفتتون عالی بودید. بله کار تمومه. باختیم. Class is dismissed. Gather your things on the way out. خب دیگه کلاس بکنم تموم شد. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise.
آره میگه آره اونجا کارت خوب بود بابا، مثلا چیز هم نبود، یه فکر کنم نمیدونم به اون گفت رحم کردم یا رحم نکردم، حالا تو زینویس میگم که رحم کرد یا رحم نکرد، و گفت که آره وقتی من خودم اومدم اینجا، اومدم به این مدرسه هاگوارتس، اولش یکم سخت بود تا همه چیزا برام جا بیفته و درست بشه و اینا، ولی خب بهت قول میدم این راحت تر میشه. حالا خوشحالم که میفهمی یا خوشحالم که درک میکنی، ولی من حالا دومیش میگم من حواسم به خودم هست، خودم اصلا یه جورای مغرورانه بیا خوبی که میشنم اینو. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. منم دفعه اولمون که اومدم اینجا یادمه. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. خب ببین اینم میگه آره خب منم دفعه اولی که اومدم اینجا یادمه، من از وقتی 14 سالم بود پا شدم اومدم اینجا و خلاصه از یه کشور دیگه، از یه مدرسه دیگه یهو پا شدم اومدم به این یه کشور دیگه، منطقه دیگه، جای دیگه، و خب از آگادو گفت اومدم. حالا میگه آگادو چقدر بزرگه و دومیش میگه که آگادو چجوری به نظر میرسه. میگه آگادو تو ماجیک یعنی جادو تو آگادو هم مثل هم اینجا، مثل هم جادوی اینجا و آگادو حالا چقدر بزرگه؟ هاگوارتس بزرگتر آگادو. The School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. آره. But it never seemed intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. آره میگه که از اینجا آره بزرگتره، اونم مدرسه خیلی خفن جادوگری بوده، ولی خب بالاخره اونجا خونه من بوده دیگه، یه چیزی بهش داره. خلاصه آگادو چجوری به نظر میرسه؟ اونم یه قلعه از هاگوارتس. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. آره میگه که اون میگه آدرسشو گفت کوههای ماهه، نمیدونم چیزی توی کوها مثل این که بوده، و آره میگه خب اونجا یکم مثل انگار اوضاع ناجور بوده این صحبت ها، ولی خب اونجا هم مثل همینجا میگه کنار اومدم اون این داستان ها و آره میگه مثل این که وسط هوا بودی اصلا تو مدرسه. یه سوال تکراریه ولی خب جادوهای اینجا اونجا مثل همه. آره این آخریش هم میگه که تقریبا مثل همه، ولی خب بیشتر چیزاشون مثل همه، ولی خب من وقتی اومدم اینجا مجبورم استفاده از این چوب دستی ها رو یاد بگیرم و خب برای دانش آموزای آگادو این استفاده کردن از اونا سخته یکم. پسر همیشه راه دومی چیز ناجوریه، میگه حتما جادو شما یکم ضعیف‌تر بوده این صحبت. آره به من نمیخوری و حالا دومیش که باور نکردنیه. تو میتونی بدون چوب چیز کنی؟ Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. آره میگه که خب اون جادویی که مثلا با چیز استفاده میکنی ضعیف‌تره، اون گزینه دومش بود و اینم گفت تعجب کرد، گفت واقعا میتونی بدون چوب جادو از خود درست کنی؟ میگه آره ولی خب با این چوبه کار کردن با این چوبه مثلا میتونه چیز سر باشه، جادوهای خفن‌تری مثلا درست کنه. این صحبت‌ها اون جادو زیاد چیز نبودن فعلا. آره در مورد مدرسه دیگه دونستن خوب بود، ممنون که پرسیدی. آره میگه دلم برای آگادو تنگ شده ولی خب اینجا هم دوست دارم. فکر کنم پرفوسور رانو دوست داره باید صحبت کنه، ولی خب حالا تا دفعه بعد خداحافظ. میام اینجا بگو میدم میخواستی با من صحبت کنی پرفوسور؟ بله. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride.
One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. خب حالا گفت که آره ببین این کلاس اول، این 4 ماه اول چیز بود، اون چیزی که انتظار داشتی بود. آره اون قدم که انتظار داشتم نبود، انتظار مثلا چیزهای دیگه ای داشت و این صحبت‌ها، ولی خب میگه حالا خوب بود، چیز خوبی بود و مچ چیزی بود. و حالا مثلی که میخوایم بریم سراغ کلاس اون زنه. اینم گفت یه سری چیزا برات آماده کردم و مثلی که هم الانم به اون دادش. درسته؟ صبر کن بیارم. همه بازی شده دیالوگ تا الان، یعنی همش برو با اینا اون صحبت کن. باید بریم تو خط تأسیس داستان قرار بگیریم، اون خیلی حال میده، اون خط تأسیسه. حالا باید بریم تو کلاس ملاسه اول شرکت کنیم تا همه این چیزا رو یاد بگیریم، بعد تازه بریم تو خط داستان. ببین تخم مرغ بهمون داد، کوست درخواستا. الان چی بودین؟ ببین باید دو تا از چیزای درخواستای اینجا رو تکمیل می‌کردیم. درخواستای داستان هستی همین که مثلا بیا اینجا با فلانی صحبت کن و اینا، تا اینو بهمون بده. الان این چی بود؟ حالا برام حالا تستش کنم ببینم چیه. این چی میخواد؟ باید 4 تاش تکمیل کنیم. فعلا مثلا اینی که گرفتم ببینم، ایناش باید اینجا باشه. پس کو فعلا چیز خاصی نداره. فعلا باید بریم مأموریتاشو بریم. ایناش آیتم لژندری اینا.